اگر بدر اولاد خود محبت نداد، جماعت خود محبت نداد، دغور گوش نزن من. اگر محبت نداد، احترام شد نکرد بنی خانه. احتمال بسیار قویه که این چون که اینجی محبت امر فطریه گفتم. هر انسان میخواد محبت کا بوکا ہوتا ہے هر انسان. وقتی زوج هر انسان محبت میخواد، دخانم کی محبت ملاو نمیشه. این باید پورا نبی سرک کو ایلا طلب کلب بوده بنی دوستها محبت تراش کنه. باید پورا در جای پورا که اون محبت چی ملاو شده که دمنی خانه ملاو نشده. اگر مادر پدر دمنی خانه فضای محبت و خصوصا این یاد بده که کد خدا چطور عاشقی مونی کنی باید. کد خدا عشق کنی چقدر تو لذت محسوس میشه، آرامش محسوس میشه. این دنبال بیرون از خانه دیگه دنبال دخترای مردم دیگه نمورد زنی من. دخترها دنبال بچه ها دیگه نموره، یک دوست بازیان نموشه. دو بچه هم بعض اوقات دو بچه جوان هم باید بعض اوقات دمون شدید محبت مبتلا میشه. چرا دیگه اون میخواین؟ چرا؟ به خاطر اینکه که اون کمبودی ها و اون نقایص و اون چیزایی باید در خانه شده ریسک به عنوان ریسک میداد، محبت، احترام این میلاو نشد آدم در برو رو باید تلاش کنه. و در برو معنی غذای امکان در اون در کس میلاوش نشده که از محبت چی؟ غلط استفاده کنه. از دروغ محبت مجازی شده بیده. از دروغ محبت ظاهری بیده. او حقیقی محبتی که این دنبالش شده باید پورا او را حاصل کنه. او سکون و آرامیش شده. و دیگه ممکنه در دیست چی؟ نه ازنی من. و بیشتر معاشقه ازنو از خاطری مسائل خانوادگی جوان ها همی که محبت در منی خانواده نموشه از طرف مادر پیدر مورا کارهای عجیب و غریب در برو کستمون. موسی بن عمران حضرت موسی علیه السلام به خداوند عرض کرد: پروردگارا کدام عمل بهترین عمل است؟ کدام عمل بهترین عمل؟ خداوند متعال فرمود دوست داشتن ریزه بچه ها. ریزه 3 سال 4 ساله. چرا؟ به خاطر ازی که ریزه بچه ها توحید پرست تاول به گناه آلوده نشده. توحیدیه تازه از ملکوت آمده، تازه از وجود بالا کسی آمده. که از باید محبت کنید. محبت به فرزندان، به اولاد، به عنوان یک عبادت وقتی که در شد این دو نکته یادآوری می‌کنه. یعنی که در نزد پروردگار عالم ارزشترین چیز محبت به فرزندان است. دیگر نکته یه که کسانی که دینی هستند، کسانی که مذهبی هستند، اون وقت نگاه مونه تو این روایت را که موسی بن عمران خداوند متعال فرمود بهترین عمل محبت به اولادهای ریزه و که اونها توحیدی هستند، صافند، پاکن، نوس، گناه نمونن. این معنیش اینه که عبادت را به معنای وسیع میگیرن و ما محبت کنه به اولاد خود و خود میرسند از طریق به کمال الهی میرسند. چرا؟ چون که محبت به عنوان یک عبادت. مؤمن جی که تو خو اسلام چقدر قربان اسلام شدم که نمگه فقط عبادت یعنی نماز، روزه و زکات و خمس، بلکه عبادت به معنای وسیع، به معنای عام که شامل میشه، نسبت به اولادم شامل میشه. یک قصه بگم دیگه تمام. مگه ساعتهای ظهر بود، وقتی ظهر بود، یک مادر دید نان رو پخته مونه در بر میز سجاو مونه نان. مگه تمام کوی کت بچه مامات ریزه بچه اونش 9 سال بودی، 6 سال بودی. نان رفت گرفت که برای قاب بیدزه خشایت طرف شیش بیتو کت. او یک قدر نانم بیدید دسترخان پرید گوش کشکچ. من خود من هستم دیگه برای تو میدازم چی داره چنگاوی نان را؟ دیده معامله مادرها میتونن کنن ایترها میتونن. این بچه نان نخورد. رفت داره کیچن رفت که او کار نمیکنه بگو زرد بریخ بیایده بگو پیاله او بخواست مادرش قبل قدمت یک کنه پسری زر چی. میخوایی که زرفار پیدا کنی پیاله میخوایی پیدا کنی و از اونجا رفت.
اینی مادر کد شوی خوب کد اولاد خوب رفت خانه یکی یک روز میمانی دیده خانه بابا و پدر و انسان مور میمانی می رفت اونجی اینی تمینان شد بچه باز موارم کده کد نان بال کد ایکیش کسی اشاره کد آجا بیچاره آجا انسان مادر بزرگ دختر چی کار داری؟ مولا دیدی آجای آمد چی کار داری؟ بیرون خوب بخوردی دختر شرمیده شد باز امی بچه بود حرکت کرد خانه کیچن رفت حرکت کنه زود بال شد بابام ششتا بورد که خانه مادرم دیگه وہ کار نکنه رفت که آوازام آیا زود آجا بیچاره رفت آجای که در خانه برسندن دید که در رو بریزی چکشورم چی کار داری خانه از من؟ و آخر معمولا بعض وقت باقولها و آجایها دیدین نرسها که آجای خود زیادر اونس داره چرا؟ بخاطر امسک محبت داره بخاطر ازی که بعضی از کارهایش توجه نمیده